بحیثیت قومی سیاسی جماعت دمنه زی دو حلقه که در تاریخ عزرا ولنه دفاع عزرا دو نمایندگی دمنه صوبایی اسمبلی داشت یک خوب کردار یزو در 5 ساله دور اقتدارش انتهایی غیر مؤثر و ناقابل ذکر است یکو کردارش که مطلب مو بلیزو افتخار بیتنی ورا یکو دبلیگو استیج کسا ورا ذکر شی بیتنی از اولی صحت از اولی تعلیم از اولی مختلف محل مسائل زی جامعه بلکه از تمام زیاد موضوع خیز چی است که وقتی که دو سیٹ از مو گرفته مشنا و مو مردم عزرا را از منی صوبایی اسمبلی ماینس مونه است از حواله مسئله مسائل هزار کون است که مو دو سلسله که کدام جلسه ها کده کدام احتجاج کده و حاصلات از چی بوده و مزید چیز کار شده میتونه او گواره تمام تفصیلا رو دوری مردم اشتنی است و از مردم تقاضا امیر کده و داری که مردم نزدیکتر جلسه د تعداد زیاد تشریف ویرن چرا که این تعلق کد مسئله مسائل از این مردم داره کد ازی مسئله مسائل ازی حلقه داره که نینجی د سابق نماینده چی کارها کده و موجوده نماینده د کدام شکل گسته کدام قرار برو کده رہی ہے و مو د این سلسله برای حل مسائل چی کارها کده و قرار د کجا رسیده مو مردم را گسته روی دریشی و گباره باید بیلی و سیاسی جماعت از تمام اولنا کردار شی کار شی نمیسته که برای حل مسائل مردم پروگرام جور مونه و خود چی کسته از تمام اول عمل درآمد مونه بز مردم را کسته دو شریک مونه تاکه مردم شراکت چی نباشد و حل مسائل ممکن نیسته و شراکت مردم دزی صورت شده میتونه که مردم د مختلف احتجاجی جلسه د مختلف احتجاجی جلوس و د مختلف احتجاجی ریلیا کسته شرکت کنه آواز زور کسته تا بالا حکام رسندو کاری سیاسی جماعت است و مردم را هر چقدر که تعداد چی دزو احتجاجی جلسه جلوس و غیره زیاد بود آواز از ما اونمو قدر مؤثر د حکام بالا میرسد برادران محترم از تمام اول ما 25 سپتامبر روزی سیاه ترین روز را از حواله 62% قتل عام عزرا را برای تمام ملت غیور هزاره تسلیت و تعزیت عرض منم که او یک حصه تاریخ است منیزو چی اندرونی یعنی انترنل مسائل یا بیرونی مداخلتا د کدام شکل شد که عزرا را از وطن چی بے وطن کد و عزرا کس شکار شکست ریخت و آوارگی شد او طرف از جزئیات ما نمورم چونکه وقت کم است مقررین از مو زیاده مرکزی قیادت صوبایی قیادت از مو تشریف داره و باز ما از حواله کارهایی که مو در این سلسله که ما گفتم که مو کده او را بسیار در تشریح و وضاحت کسته دکتر رمضان دودرش مو پیش مونه دیگه او شکست که مو خوردی یک از جزئی از اونی است جزئی لازم از اونی است که مردم عزرا تاریخی طور پر در من سیاسی عمل اگرو خاص عمل دخل نداشتک ای گواره ما بار در جلسه ها از این خاطر موگی از این خاطر یا دهانی مونی که مردم ها در من از هم چی باید باشد که سیاسی عمل او اجتماعی رشته است که انسان ها را جوراو مونه انسان ها را شناخت میده انسان ها را یک طریقه کار یک طرز عمل یک اجتماعی جرأت را کسته بونش پیدا مونه و از حق و حقوق سیاسی و اجتماعی و انفرادی حقوق شروع باخبر مونه در این پهلو که عزرا حواله بسیار زیاد قبولیت داشته و تا این روز را هم داره مو نمیخواهی که بلیزو تاریخی 135 سال تیرش رو بلیزو گریه کنی البته تذکره تاریخ ضروری است که تو
روکان اشتباهات را برای مستقبل منی و برای مستقبل خود کسا یک اقلای حمل یک طریقه کار تو جور منی که تا آینده و غلطیا و اشتباهات که در ماضی شده بود امروز ما نکنی و ما کسا از این حواله بسیار زیاد متاثر منده و تا امروز را هم کسا سیاسی عمل را جزء اجتماعی زندگی خو خیال نکده و جزء اجتماعی روایت خو جور نتنسته چونکه تمام تر سیاسی اداره‌ها تمام تر او کسایی که در سیاسی عمل دخل بودن کردار داشتن اونا در مردم این روایت را جور کدو و جایگزین کدو من اجتماعی زندگی های مردم بسیار زیاد ناکام ماندن و ما در این سلسله کسا بار کی جلسه منی احتجاج منی ریلی وگر منی اور از این خاطر است یک اهم پهلوی ضروری است که ما سیاست را جایگزین اجتماعی معاملات مردم باید بطور یک روایت استعمال کنیم اگر این کار را ما نمیکنیم روز افزود تحولاتی در تاریخ و در سراسر دنیا و در مختلف علاقه و در یک خطه که اندر ایسا ما شاید در پرده مقاصد ازوره مسائل که سمایشتی که اینجی باید هزارکان و سب دیویژن دکلیر کنه و دیگر کسا مختلف مسائل زواله ولکوچ زواله نشوین وقتی که ما کدزناشیشتی که چیف کس کو انشاءالله و نزیز کے سمو با امید گفتنے کنی کہ ہزارتوں نمو سب ڈیویژن منظور کرائے کدے وہی سب ڈیویژن پیار مشنا وولٹیج ضروری کافی کنٹرول شنا لوڈ شیڈنگ کے تجزیہ والا کافی کنٹرول شنا و مردم اگر امی در بیداری را اظہار شکدک و اشتراک عمل شکدنزی معاملات اجتماعی بدک ما امید کرو کہ مو مسئلہ مسائلی ہزارتوں را بتدریج کس طرفی حل شمبری نتنا طرف حل شمبری بلکہ در اینجی تمام تر جماعتات سیاسی سماجی مذہبی ادارہ کستا اونا ہم کستا بسیار زیاد دلچسپی گرفتا برائی حل مسائلی ضروری اونا ہم دبل تکدوشی شروع شتا کہ زوالے واسا زوالے واغا اینا کستا مختلف چیزار کستا ویڈیوز تیار منا و کارکردگی خود کوشش ہونے کہ ندری مردم بیارا کہ مو برائی حل مسائلی ہزارتون کستا شاو روز تکدو وسته و مو کوشش منی که مسائل ضروری از این حواله حل شدن سوم بسیار زیاد اهم مسئله است که مو از این حواله که وقت از دوستا بریفینگ گرفته مو انتهایی هوشربا است اون رپورتا که از حواله سماجی مسائل سماجی بیراروی و خصوصا قلیون خانه که در این پیمانه در امواش شده رਹੀه در منیزو قلیون خانه چیز کار مشنه اون ناقابل بیان است ما از بنستیج گفتایش نمیکنم که دوستان رو بریف کلا انتهایی شرماور است اون رپورت دویم منشیات که اده که دو انداز که منشیات منی هزارتون سودا میشه شاید تکنیکل آو مقصد است ارزانی و تسهیل طریقه که مردم رو دستیاب نباشه که منشیات است علاقه تعالی علاقه پولیس و علاقه انتظامیه از این حواله انتهایی نااهلی را مظاهرش کرده رਹੀه و ما در نوتیس انتظامیه میاری و ما درخواست را که میاریم در شکل قرارداد نوشته کرده شاید این نوشته برای بی سی برای دی آی جی برای آی جی که سمو برسنی از حواله کارکردگی علاقه تانه که سمو اونار شاید پیش شده اونار بیدی که در اینجا چی کارکردگی در علاقه تانه اینا کارکردگیش انتهایی مطلب کمزور است زیوالا اینا خبر نیم که کدام مصلحت است کدام پس پشت در پر چی مقاصد است که در این دو بنیادی چیز را که ما ذکر شکدم از زیوالا علاقه تعمیر اگو خاص مؤثر کردار نداره و خصوصا موسیقل دوزی مشنا موسیقل از رئیس دنیرون یا از پشتونخوا چوک از مختلف همزی خود هزارتان وقتی که دوزیا مشنا از این حواله که است پولیس گو انتهایی است غیر مؤثر کردار داره نه تنها غیر مؤثر کردار داره بلکه قابل مذمت است که اونا حتی یک فعالیت نمونه در ابتدایی رپورت چند خو فارغ مونه تاکه رپوتیشن علاقه تعالی که است پیش مطلب بسیار منفی داره این تکتیکلی یک اینا طریقه کار را اینا اپناو کرده که ما مزمت من از استیج
و مو از این حواله که است کدام رپورت را کدام قرارداد را که مو دشت درخواسته هم جور کرده برای BC و برای DIG و غیره IG که استماره بردن میرسن انشالله. از تمام از این حواله که مسائل که ما ذکر شکردم این تنها ذمہداری نیشنل پارتی نیست که ما تمام تکدو رئیس بعض مردمات تقریر این ذکر شمونه که شما احتجاج کردیم چی شد شما دست جلسه کردیم چیکار شد ما اگر این احتجاج کردیم مطلب امروز اگر 1000 डिवीजन डिक्लेयर मुशा अगर टाइमिंग लोड शेडिंग के संग बराबर मुशना अगर वोल्टेज जैसी हवाले के साथ بسیار زیاد के सौना कंट्रोल में ये समरात जो एहतजाजा सा वो तमाम सियासी समाजी मजहबी इदारा की तमने हजारों सा अजुना हम भी उम्मीद करें कि अगर एक संग मोबाइल में एक संग शमोबाइल के एक संग दिगर वाले में एक संग एक कार दिगर नफरी दिगर में ये जामिया अजमो ये माशरी अजमो ये हजारों को गुलजार बसियार ज़्यादा खूबसूरत एक पुरमन علاقہ کے ساتھ جوڑ مشنا اگر امیر ہر کس ایگو کردار ادا نہ کر صرف تنقید کرک بزی جامع طرفی افراد تفریح طرفی نفاق طرفی یعنی انتشار کے ساتھ ہو رہا یہ وہ قطعی طور پر خواہان چینی استے ازی حوالہ بعض ایک چیز دیگر میں بعض ذکر شمونم کہ سابقہ نمائندہ हमें मसाइल की माजी कर कदम साबिका नुमाइंदा रजी तमाम तर मसाइल बिस्यार ज़्यादा चश्मपोशी कदा बिस्यार ज़्यादा काबिल मुज़म्मत किरदार नश्ता कदा व एक किरदार मुअस्सर अदालत निस्ता कि वो काबिल ज़िक्र बशर वो जमाता की तरह जस्ता वो इदारा की तरह जस्ता उन्हें हम ही तरह को काबिल ज़िक्र किरदार अदालत निस्ता कि बराए अज़मो लम्हे फिक्रिया स्ता बस दोस्ताई मोहतरम ज़्यादा इख्तलाफी के बाद ये हवाला के से इमरोज़ में नमिज़ुम चरकी एहतजाजी जलसा ज़ब बारे हल मसाइल मुश्किलात हज़ारतों व मर्दूम यज़मोस्ता वज़ी हल्का स्ता चाहे दमने ज़िल्का हर कौम कबीला आवाज़ हर मसाइल के ताल्लुक़ तरह मर्दूम ज़िंदगी मना उन्हें हक़ की ज़िंदगी हक़ ज़ीर दरा की अस्तमाम तर वसाइल अस्तमाम तर खूबिया तमाम तर सहूलत की दही फराहम मुशना तरफ इदारा अजीज सूबे बलूचिस्तान हुकूमत बलूचिस्तान उन्हें मुस्तफ़ी चुना बाहम के मिस्र बिरार व इंतहाई बाएहतराम जिंदगी के दमने से जामिया मने से माशरा दश्ता बशर बस एक पंजुमना नुकता रकमा जिक्र मुनमुकम इख्तलाफी अस्ता व बाय जिक्र शुना चरा कि हर इदारा हर जमात कि भले इक़्तिदार में वो जमात कि वो खा अज हर मसलक अज हर नजरिया ताल्लुक की बशा वो मजहबी बशा है कौम परस्त बशा हर कस की बशा अजूब आयत सवाल सुना अजूब आयत पुरसान बायत सुना कि वो 5 साल के दमने इक़्तिदार मज़ाया इक़्तिदार व फंदोश मर्दूम रवायत जवाब दे बशर मसलन 5 साल साबिका कारकर्दगी अजी हल्का कि कुदम नुमाइंदा बुदक व कुदम मतलब इंतहाई जैसा नाकाबिल तारीफ ऐसा कि वो काबिल ज़िक्र किरदार वाले इज्तिमाई मसाइल व मुश्किलात मर्दूम किरदार अदालत मिस्ता ना जवाले हेल्थ जी मर्दूम ना जवाले तालीम जी मर्दूम ना जवाले आव गैस बिजली व दिगर समाजी मसाइल इंतहाई किरदार शी गैर मुअस्सर व काबिल मुज़म्मत बता चंद वक्त पेश चंद रोज पेश दो रोज पेश हमें एक जलसा बता व एक चंद वक्त पेश हम हमें कॉन्फ्रेंस जमात के साथ एक मुकर्रर शी माइंडोज बसियार ज़्यादा ज़रूरी ख्याल मुझे ज़िक्र शकानम चरा कि ज़िंदगी इज़मो कभी मुस्तक़बिल इज़मो कभी आबरू इज़्ज़त शिनाख्त इज़मो के साथ ताल्लुक़ दरा कि इना ज़िक्र शिमुकदा गुरबायत तस्करे शमा बायत कनो ये इख्तिलाफ नज़र बायत बशत इख्तिलाफ नज़र उस खतीर जी बशत कि मर्दों बायत किबले खुरा राय खुरा बायत
روز کنا و تمام تر جدوجہد و تمام تر کارهایز برای حصول مفادات اجتماعی از حلقه و مردم باید بشد. یک مقرر از نازی کرمکت مگفت شهید حسین علی یوسفی یک دنه टिश्यू पेपर रजे खबर करत यानी टिश्यू पेपर आने कीमत न रहे हैसियत न रहे टिश्यू पेपर आधा एक दिस तर मुना बस पड़ता हूं मना लेकिन अगर एगो कसे निमिर द जबरदस्ती इस गिर अजमा बिगरा माना मिले चरा अजमाया वो बस बैसे ते कौमी सियासी जमात दमने जी दो हल्का कि द तारीख आजरा वल्ला दफा आजरा दो नुमाइंदगी दमने सूबाई असेंबली दश्त यखो किरदार यजूद 5 साला دور اقتدار شي انتهایی غیر مؤثر وقت ناقابل ذکر است کو کردار شي کی مطلب مو بلې افتخار به تني ور یو ته دبلې کو سټیج کې څور ذکر شي به تني ازواله صحت ازواله تعلیم ازواله مختلف محل مسائل زی جامعه بلکې تمام زیات موزه خیز چی است که وقتی که دوستی چیز مو گرفتار مشنا و مو مردمی ازرا از منی صوبائی اسمبلی ماینس منا اینا ایگو مؤثر کردار نه تنها مؤثر کردار دانه میتنا بلکه و کسایی که به خلاف ازرا پرس کانفرنس کا تنامی جان چگزی و کسی که دمنی صوبائی اسمبلی زواله ازرا ذکر زیدو مفرقه دک اینا دو نفر ذکر شمونا اینا جامعه ایک معاشره درو زیر سوال میره تشخص شی هویت چیز دیر سوال میره او باید مو بسیار ما باید بسیار زیاد سنجیدنی گرفت واضح حواله که سنا باید مؤثر کردار ادا مکد یک ریاکشن مکد که بطب اونا را باید از این حواله بسیار زیاد دندان شکن جواب میداد اینا دو جایدان چی چوب است لیکن دمنه جامعه از محکمایی مردم که دمنه قومی اداره من سیاسی جماعتا سیاست منا از این حواله که زبان از بسیار زیاد تیز است و هر کس را موردی تنقیق قرار میده و هر کس لکه سیناگه سا کوشش منه که سا حیثیت زوره متنازع جور کنه کردار زور که سا متنازع جور کنه جوری به نظر از ما قابل مذمت کار است شما باید دبیرو که سا بسیار زیاد مضبوط کردار داشته باشین چرا که توقعات مردم از شما بایست یک سیاسی جماعت قومی بسیار زیاد است از این که هم زیاد است که شما باید یک کردار ادا مکدین برحال گواه بسیار زیاد است لیکن چونکه مقررین از منی مرکزی قیادت از مو صوبایی قیادت از مو بسیار زیاد است امروز مو مختصر مجبور است که گواهی مختصر کنی دیگه ما میخواهیم که از ما بعد که مقررین است خصوصا دکتر رمضان هزاره صاحب اونا از حواله از تمام تر کارکردگی دمنے 4-5 ماه از حواله آو بجلی مو کدام محنتا کده اونا پورا رپورت رو دریش مو میلا و ما از شما اجازت میخواهیم یک جهان تشکر